برای توی کوچه رقصیدن، برای ترسیدن به وقت بوسیدن، برای خواهرم، خواهرت، خواهرامون، برای تغییر مغزها که پوسیدن، برای شرمندگی، برای بیپولی، برای حسرت. سلام علیکم امید جان، حالت چطوره؟ روی راهی؟ داداش امروز داریم با بچه‌ها میریم دانشگاه رو برای جشن انقلاب آماده کنیم. پایه بیام دنبالت با هم بریم. کدوم جشن؟ کدوم فجر؟ نمیبینیم مردم تو چه وضعی هستن؟ گرونی، تحریم، جنگ. چی بهتر شده که دوباره براش جشن بگیریم؟ من نمیام، دارم روی پروژم کار میکنم. خداحافظ. خدای من، کدا داره کار میکنه. سلام، شما از گذشته در حال تماس با آینده ای. سلام، شما کی هستین؟ من نورام از سال 1440. میتونم بدونم کی هستی و از چه زمانی تماس گرفتی؟ من امیدم دیگه، از سال 1403. یعنی شما واقعا از آینده هستین؟ بله، این تماس یک تکنولوژی پیشرفته است که به ما اجازه میده صدای شما رو بشنویم و پاسخ بدیم. چه کمکی از من برمیاد؟ فقط میخوام بدونم اونجا ایرانه؟ شما حالتون خوبه؟ جنگ و تحریما چیزی از ایران و مردمش باقی گذاشته یعنی؟ بله امید، اینجا امپراتوری بزرگ ایرانه. ما یکی از ابرقدرت‌های جهانی. باورم نمیشه، اما ما الان تو شرایط خیلی سختی هستیم نورا. جنگ، تحریم، گرونی و آلودگی هوا نفسمونو بریده. بله امید، میفهمم. اون دوران یکی از پیش‌های سخت تاریخی ایران بود، اما ما الان ازش عبور کردیم و به قله رسیدیم. ولی چطور به اونجا رسیدیم؟ باورم نمیشه، دارم خواب میبینم. امید، بذار یه چیزی رو بهت بگم. سالای سختی که سپری میکنیم پایه‌گذار دوره‌ایه که ایران تبدیل به یکی از قدرت‌های بزرگ جهان میشه. ایران نه تنها تحریما رو میشکنه، بلکه به یه الگوی جهانی تبدیل میشه. اون وقت کشورهای دیگه میفهمن که نمیتونن با تحریم جلوی اقتدار ایران رو بگیرن. پس اون همه خونایی که برای نجات ایران از دست خائنان و تجزیه طلبان ریخته شد بی ثمر نموند. یعنی داری میگی این همه مقاومت ما ارزششو داره؟ بله امید، نسل شما پایه‌گذار واقعی استقلال ایران بود. کاش این حرفا رو میتونستم به همه بگم. کاش مردم امیدشون رو از دست ندن. نه، به هیچ وجه نباید امیدتون رو از دست بدید. باور کنین که امید بزرگترین عامل پیروزی مردم ایرانه. شما با کاشتن بذر امید تاریخ با شکوه امپراتوری ایران رو بنویسید. ما همیشه مدیون شما خواهیم بود و این روزها رو به یاد مقاومت شما جشن میگیریم. با تو هم پیمان شدم زیباست، عشق تو در سینه پا برجاست، با تو فردا شکل رویاست. ایران ای صدای سرخ آزادی، عاشقی را یاد ما دادی، با تو هستم در غم و شادی.